توی مسئله میگه اگر یک شافتی تحمل 58 مگاپاسکال رو داشته باشه و قرار باشه 18 کیلووات هم منتقل بکنه در فرکانس 30 هرتز و 60 هرتز، قطر شافت رو به دست بیارید یا شافت رو طراحی بکنید. خب میدونیم که رابطه توان میشه حاصل ضرب گشت آور در سرعت و توی این مسئله گفته که شافت قراره که 18,000 وات یا 18 کیلووات رو منتقل کنه. خب 18 کیلووات برابر با T ضرب در اومگا. اومگا می شود به جای اومگا میتونیم بذاریم 2pf که بر حسب فرکانس باشه. پس T ضرب در 2p ضرب در f رو برای قسمت الف در نظر میگیریم 30 هرتز و میتونیم از این رابطه TA یا T قسمت الف رو به دست بیاریم. برای قسمت ب هم به همین ترتیب، یعنی میتونیم بنویسیم T ضرب در 2p ضرب در 60 هرتز برابر با 18,000 و T قسمت ب رو حساب کنیم. خب محاسبه میکنم 18,000 تقسیم بر 2 ضرب در 3 و 14 ضرب در 30. خب قسمت الف میشه قراره که شافت 95.5 نیوتن متر منتقل کنه و همین عدد ضرب در 2 که میشه 191.1 نیوتن متر هم برای قسمت B لازمه که منتقل کنه. خب رابطه‌ای که داریم تاو برابر با تی سی جی اوم هست. خب میتونیم از این رابطه مقدار قطر رو به دست بیاریم. تاو تنش مجاز هست. می نویسم 58 مگاپاسکال 58 ضرب در 10 به توان 6 برای قسمت الف. برای قسمت آ 58 ضرب در 10 به توان 6 برابر با گشت آور که هست 95.5 ضرب در سی قطر میله میذارم دی دوم تقسیم بر جی میله میشود 1/32 پی دی 4. خب میتونیم این دی رو با این دی به توان 4 ساده کنیم، دی به توان 3، این 32 رو هم با این 2 ساده کنیم 16 و مقدار دی رو از این رابطه به دست بیاریم. خب مقدار دی میشه 95.5 ضرب در 16 تقسیم بر 58 مگاپاسکال ضرب در 3 و 14. مقدارش عددی که به دست اومده میشه 8.4 ضرب در 10 به توان 6. لازمه که از این ریشه سوم بگیریم. من ریشه سوم ازش بگیرم. دی تقریبا به دست میاد 20 میلی متر. خب این مال قسمت آ. قسمت بی هم به همین ترتیب می نویسم 58 مگاپاسکال برابر با گشت آوری که داره 191.1 نیوتن متر ضرب در دی دوم ضرب در 1/32 پی دی 4. خب به همین ترتیب این دی 4 رو با این ساده میکنیم، این 32 رو هم با 2 ساده میکنم به 16 و میتونم دی رو به دست بیارم. میشود 191.1 ضرب در 16 تقسیم بر 58 مگاپاسکال ضرب در 3 و 14 و ازش ریشه سوم بگیریم. مقدار دی میشود 25.6 میلی متر.